درود بر شما. به این ویدیو خیلی خوش اومدید. من پیمانم از انگلیش ادیکشن. با این کتاب که اسمشو اینجا نوشتم براتون در خدمتتون هستم. امروز میخوام وارد مبحث کالچر بشم. 3 تا ریدینگ داره. ریدینگ اولش رو کار میکنیم 20 تا لغات. اگه آماده اید بریم شروع بکنیم. بچه‌ها قبل از هر چیز لطفاً همین الان وارد لینک تلگرام بشید. برید تو تلگرامتون گوشی بردارید. تلگرام English underline addiction سرچ کنید. چنل تلگرام جوین شید. خیلی خوبه. یعنی الان خیلی خوب شده. یه زمان زیاد فعالیت نمی‌کردم توش، الان خیلی دارم فعالیت می‌کنم توش، تقریبا اندازه یوتیوب و حتی بیشتر. بریم شروع کنیم اگه آماده اید. Let's dive into the lesson. Okay. Origins of writing. ریشه نوشتار کجاست؟ می‌خوایم بریم اون تهش رو در بیاریم. Ancient civilizations attributed the origins of writing to the gods. تمدن‌های قدیم، civilization میشه تمدن. Human society جامعه انسانی، organizationش و همچنین فرهنگش و culture کلاً تو کلمه تمدن جا گرفته. این کلمه تو فارسی خیلی خوبه و خوب قشنگ نشون میده این معنی رو. Civilization تمدن، human society its organization and culture. خب این تمدن‌های قدیم ریشه نوشتار رو به خدایان attribute میکردن. یعنی چی؟ نسبت میدادن. میگفتن ریشش برمیگرده به اونجا. پس attribute یعنی ریشه یه چیزی رو بگی، رفرنس بدی، بگی به اونجا برمیگرده، نسبت بدی، منتسب کنی. فعلش میشه attribute. For the ancient Egyptians, their god Thoth was the creator of writing and in some stories also the creator of speech. مصری های باستان خب یه خدای داشتن، توت، فکر کنم حالا تلفظش زیاد مهم نیست، میگفتن این creator of writing هست، خالق، creator یعنی اولین سازنده یه چیزی رو میگن creator اون چیز. اونایی که بعد از روش کپی میکنن دیگه creator نیستن، خالق نوشتار هست و تو بعضی داستانها گفتن خالق گفتار هم هست. خیلی خدا بوده قشنگ. The ancient Sumerians and Assyrians also believed that writing originated with certain gods, as did the ancient Maya. باز دوباره راجع به اون قدیمی ها صحبت میکنه. سومری ها و آشوری ها، حالا شاید ترجمه میشه Assyrians، همچنین باور داشتن که نوشتار توی بعضی خدایان ریشه داره و همین باور رو ancient مایا قبیله مایا باستان هم که سرخپوست بودن این باور رو داشتن. حالا توی چینی داستان‌های اساطیری چینی، داستان‌هایی که برای بیان ریشه چیزها تعریف میشه، ما بهش میگیم مثلا افسانه، داستان‌های قدیمی، بهشون میگن mythology. It's a set of traditional stories talking about the ancient things. چیزهای حالا باستانی صحبت میکنن، داستان‌های قدیمی و افسانه‌ای میشون. کلاً این داستان‌ها a set of stories، به این داستان‌ها میگن mythology. خب توی میثولوژی چینی خلق نوشتار به چی نسبت داده میشه؟ is attributed to an ancient sage and was used for communication with the gods. اینا نوشتار رو به یک حکیم باستانی نسبت میدادن. Clearly, writing was highly valued even by ancient peoples. میگه به طور واضح حتی توسط مردم باستان هم نوشتار خیلی بهش ارزش داده میشد. Humans began painting pictures on cave walls 25,000 years ago or more, but writing systems did not develop until groups of people began settling in farming communities. میگه انسان‌ها شروع کردن به نقاشی روی دیوارهای غار، کیو، بیش از 25,000 سال پیش. از اون موقع شروع کردن. ولی نوشتار کی دیولپ پیدا کرد؟ میگه نوشتار دیولپ، توسعه پیدا نکرد تا کی؟ تا موقعی که یک گروهی از آدما شروع کردن به settling، سکناگزیدن، ساکن شدن در جایی. To establish a permanent place to live. این میشه settle، یه جایی بری بمونی واسه زندگی، یه جای دائمی. فعلش میشه settle، سکناگزیدن. در کجا؟ در جوامع کشاورزی. پس این جوامع کشاورزی در واقع شروع این داستان نوشتار بوده. Scholars say that writing systems developed independently in at least 3 parts of the world.
مزوپوتامیا، چاینا و مزوآمریکا. بچه اسکالر کسی که راجع به این موضوع خاصی دانش زیادی داره. میشه گفت عالم و اندیشمند و دانشمند. میشه گفت مثلا یک آدم محقق که راجع به این موضوع خاصی اطلاعات زیادی داره. خب این علما چی میگن؟ میگن که سیستم های نوشتاری حداقل تو 3 قسمت مختلف از جهان به اسم اینها بین النهرین، مزوپوتامیا، چین و آمریکای میانه به طور مستقل independently autonomously یادتونه تو درس قبلی یعنی بدون کنترل خارجی توسعه پیدا کرد تو این 3 ناحیه. The oldest known writing system developed among the ancient Sumerians in Mesopotamia around 3000 BC. قدیمی ترین سیستم نوشتار شناخته شده بین سومری های باستان در بین النهرین حدود 3000 سال قبل از میلاد BC before Christ توسعه پیدا کرد. Along with the rise of agricultural societies came the development of property ownership and the need to keep records of it. حالا اینجا میخواد بگه که چرا نیاز پیدا شد به این قضیه نوشتار با یا به همراه افزایش جوامع agricultural یعنی related to farming، جوامع کشاورزی، جوامعی که مربوط به کشاورزی هستن و کشاورزی توشون رکن اصلیه. property ownership توسعه پیدا کرد. property ownership یعنی چی؟ اصلا property چیزیه که own میشه، یعنی دارایی، اموال، مالکیت اموال توسعه پیدا کرد. هر کی میگفت حالا یه زمینی داره، مثلا لایف استاک داره، دام داره، دام اهلی مثلا، یا غلات داره، اینا اموال و دارایی‌های اون شخص بودن، پراپرتی بودن، پراپرتی. اوکی، بهش میگن دارایی، اموال. این توسعه پیدا کرد و یه نیاز ایجاد شد. And the need to keep records of it. باید اینا ثبت میشدن، دارایی‌های این اشخاص. In early agricultural societies, property consisted largely of land, livestock such as cattle, and grain. میگه توی جوامع کشاورزی اولیه پراپرتی یا همون اموال مشخص تشکیل شده بودن بیشتر از زمین، لایفستاک، دامهای اهلی مثل گاو و همچنین گرین، غلات. Originally, clay tokens of various shapes were used to count these positions. حالا می‌خواستن این مال و اموال رو بشمارن، ابتدا این روش استفاده میشد. توکن های گلی، clay، با شکل های مختلف استفاده میشد. توکن میشه نماد بچه‌ها، چیزی که یک مثلا چیزی رو represent میکنه. An object used to represent something else. ما بهش میگیم نماد. حالا معنی‌های دیگه هم داره. حالا از این قضیه from this developed a system of impressing the shapes onto clay tablets. از این قضیه یک سیستمی توسعه پیدا کرد که شکل‌ها رو ایمپرس می‌کردن، یعنی نشانه گذاری می‌کردن، نقش و نگار می‌زدن روی clay tablets، لوح‌های گلی. تبلت میشه لوح بچه. کتاب گفته a thin flat piece of material to write on. یک چیز صاف و باریک که روش می‌نوشتن. تبلت. الان هم تبلت داریم. کار اصلیش همین بود که الان دیگه خیلی کارهای دیگه هم پیدا کرده. One of the earliest clay tablets of this type was found in excavations in Mesopotamia and dates from the time of the Sumerian culture. یکی از اولین لوح‌های گلی از این نوع توی مناطق کاوش بین النهرین پیدا شد و برمیگشت به اون کالچر سومری ها. بچه اکسکیویشن که توش این clay tablet پیدا شده اینجا به معنی an area of digging، اون ناحیه‌ای که اون باستانشناسا اومدن دیگینگ انجام دادن، حفاری کردن و یه چیزای باستانی پیدا کردن، به اون منطقه میگیم اکسکیویشن. به خود عمل حفاری هم میشه گفت اکسکیویشن که اینجا منظور اون منطقه، اون محل کاوش بوده. اوکی؟ scribes یعنی کاتبا، ناسخا که می نوشتن. Then began using reeds instead of tokens to mark the clay. بعدش به جای حالا توکن از ریدز استفاده کردن که حالا میشه اون نی، ساقه اون یه گیاهی هست، از اون استفاده کردن تا کلی رو روش بنگارن.
developing a system of wedge-like shapes to represent the tokens. یه سیستم چقدر develop استفاده شده بچه تو این متن. یک سیستمی رو دوباره توسعه دادن از شکل‌های گوه مانند. گوه چیه؟ یه طرفش تیزه، یه طرفش پهنه، مثل این شکل‌هایی که اینجا می‌بینید. شکل‌های گوه ماننده که حالا میگیم شبیه چیه؟ که باش توکن ها رو رپرزنت میکنن، نشون میدن. This system of writing using wedge shapes، از این شکل‌های گوه که استفاده میکرد، is known as cuneiform. خط میخی معروف بود. It was later adopted by other cultures and became the basis for other writing systems. از این سیستم بعداً adopt شد. این سیستم adopt یعنی به کار گرفته شد. وقتی یه چیز جدیدی رو به کار میگیری، استفاده میکنی یا اصلا میپذیریش، میشه گفت adopt کردی. یکی از معانیشه. یکی دیگه هم معانیش میتونه به سرپرستی گرفتن مثلا یه بچه باشه. اونم میشه adopt a child. اینجا معنی به کارگیری میده. به کارگیری یک روش جدید، یک چیز جدید. And became the basis for their writing systems. و این پایه سیستم‌های نوشتارشون شد. Originating in a system that used pictures to represent objects, cuneiform writing eventually developed into systems that used symbols to represent the sounds of language. خب این خط میخی که ریشه داشت توی سیستمی که از شکل‌ها استفاده می‌کرد که بخواد اشیا رو نشون بده، در نهایت همین خط میخی که اونجوری شروع کرده بود کارشو، در نهایت تبدیل شد یا توسعه پیدا کرد به سیستمی که از نمادها، سمبل ها استفاده میکرد تا صداهای زبان رو نشون بده، represent کنه. خب حالا رایتینگ چینی کجا ریشه داشته؟ The oldest form of Chinese writing dates from around 1500 BC. قدیمی ترین شکل نوشتار چینی برمیگرده به حدود 1500 قبل از میلاد. It is called oracle bone script because it was carved on animal bones and shells that were used for predicting the future. Oracle یعنی پیشگو، کاهن یا مثلا آدم غیبگو. این معنی ها رو میتونه داشته باشه. علامه در همه چیزدان. چرا بهش اینو میگن؟ چون روی استخوان ها و شل های حیوانات که حالا برای پیشگویی آینده استفاده میشد، کارو میشد، یعنی حکاکی میشد. At a later period، یه مدت بعدتر، توی دوره بعدتر، Chinese writing appeared on bronze vases and later still developed into a system that was used to record government affairs. خب میگه بعدن این نوشتار چینی روی گلدون‌های برنزی خودشون نشون داد و بعدش دوباره توسعه پیدا کرد به سیستمی که برای ثبت امور دولت ازش استفاده میشد. The Chinese writing system was also the original basis for both the Japanese and Korean writing systems. خب دیگه مشخصه دیگه نوشتارشون بیسیس، یعنی پایه اورجینال زبان نوشتار کره‌ای و ژاپنی بوده که مشخصه دیگه از ظاهرش. In Mesoamerica, a region that encompasses parts of Mexico and Central America, it is the ancient Mayans that are famous for the writing they inscribed on temple walls and other religious structures. خب توی مزوآمریکا که آمریکای میانه هست، یه منطقه‌ای که encompasses parts of Mexico and Central America. encompass پس اینجا فهمیدید چی میشه؟ توی کانتکست راحت تر میشه فهمید. اون منطقه این دوتا جا رو چیکار میکرده؟ در بر میگرفته. آفرین، شامل میشده. encompass یعنی include. یه منطقه‌ای که بخش‌های از مکزیک و آمریکای میانه رو، سنترال آمریکا رو در بر میگرفته. افراد قبیله مایای باستان بودن که به خاطر نوشته هایی که inscribe میکردن، یعنی ثبت میکردن، حک میکردن. اوکی، inscribe یعنی to mark a surface with words or letters، که روی دیوارهای معبد و دیگر سازه های مذهبی inscribe میکردن، مینگاریدن، مینوشتن، ثبت میکردن. structure بچه اینجا یعنی سازه، یه چیزی که ساخته میشه structure. معنی ساختار هم میده، مثلا molecular structure ساختار مولکولی، اون ساختار فرق داره. اینجا خود سازه معنی میده، چیزی که ساخته میشه. However, scholars believe that writing in that part of the world may have begun before the rise of the Mayan civilization. اینا اعتقاد دارن که
نوشتار تو اون قسمت از جهان ممکنه قبل از رایز کردن این تمدن مایاها شروع شده باشه. بعد میگه the Zapotec culture centered on Oaxaca, Mexico was already using writing around 400 BC or possibly earlier. خب میگه این کالچر زاپوتک که توی واحاکا مرکزیتش اونجا بود حدود 400 قبل از میلاد داشتن از نوشتار استفاده میکنن یا شاید زودتر. The Olmec culture may have developed a writing system even earlier than that. و میگه کالچر اینها ممکنه زودتر یعنی قبلتر از اینها شروع کرده باشن. Recent discoveries show that the Mayans may have begun writing around 2300 years ago. کشفیات اخیر نشون میده که مایاها ممکنه نوشتار رو حدود 2300 سال پیش شروع کرده باشن. They used a system of symbols that represented words and syllables to record information about the deeds of their rulers as well as information connected to their calendar and astronomy. یکم جمله طولانی. میگه از یک سیستمی از سمبل ها استفاده میکردن که نشون دهنده کلمات و سیلابل ها بود. که چیکار کنن؟ که اطلاعات رو ثبت کنن. اطلاعات درباره چی؟ درباره اعمال. بچه دید یعنی عمل. اعمال کیا؟ حکامشون. خب پس میخواستن اعمال اونها رو در واقع ثبت کنن. از چی استفاده میکردن؟ از یک سیستمی از سمبل ها و نشانه ها. به همراه چی؟ به جز این اعمال، به جز این دیدها، به همراه اطلاعاتی که مربوط بود به کلندر، تقویم و استرونومی و نجوم خودشون. Their system of writing survived until the time of the Spanish conquest in the 1500s. خب توی این سده 1500 میگه تا اون موقع سیستم نوشتارشون پابرجا موند تا وقتی که این اسپانیش کانکوست پیش اومد که یه جنگی بود که زیاد راجبش اطلاعات ندارم. تا اون موقع این survive کرد. In ancient times, only specialized people such as scholars, priests or government officials used writing. میگه توی زمانهای قدیم فقط افراد ماهر specialized یعنی آموزش دیده، کسایی که متخصصن، کارشناسن، این افراد specialized هستن. میتونه specialized معنی خود تخصصی هم بده. مثلا یک چیز یک کار تخصصی اون میشه specialized. این افراد ماهر مثل همون علما، اسکالرها، افراد محقق و اینها، پریست ها که میشه گفت الان معنی کشیش میده برای زمان حالا باستان قبل از میلاد، معنی کاهن و این چیزا میده. یا افراد رسمی دولت از نوشتار استفاده میکردن تو زمان باستان. Today, close to 3/4 of the world's adult population can read and write. And literacy is considered a basic skill necessary to function in the modern world. ولی امروزه نزدیک به 3/4 افراد adult بزرگسال جامعه میتونن بخونن و بنویسن. بچه‌ها به سواد خوندن نوشتن میگن literacy. Literacy یعنی the ability to read and write. سواد خوندن نوشتن. این سواد خوندن نوشتن میگه is considered a basic skill. یک مهارت پایه حساب میشه که لازمه necessary to function in the modern world. که بتونی تو جهان امروز کارتو پیش ببری، عمل کنی. معنیه to perform well. اوکی بچه‌ها، اینم از کلمات. 20 تا کلمه یاد گرفتیم توی کانتکست تاریخی که برای خودم این کانتکست همیشه یکی از لیست فیوریت ها بوده. یعنی من زیاد خوشم نمیاد از این کانتکست، ولی خوندن اینا باعث میشه یه کلماتی یاد بگیریم که وقتی یه ریدینگی برخورد میکنیم یا چیز دیگه یه چیزایی بفهمیم، نه اینکه پرت باشیم کلا بی خیال ریدینگ بشیم. خیلی خوب بچه‌ها، یادتون نره حتما تو کانال تلگرام واتسشید. این آدرسش English_addiction. برید واتسشید که چیزی رو از دست ندید. لایک، کامنت روی همین ویدیو تو کانال یوتیوب بذارید که یوتیوب ما رو دور نندازه. مرسی، فعلا خداحافظ.